به نام خدا با سلام. با جلسه هشتم آموزش مقدماتی نرم افزار سال 2000 در خدمتتون هستم. برای این جلسه یک قطعه‌ای در نظر گرفتم که شکلش اینجا دیده میشه، یک شکل سیستم مانندی داره و یعنی این شکل رو اگر بنابراین توفانی و اینکه خب تو این قسمت ما یک سری چیزای جدیدی به عنوان صفحات جدید، پلین های جدید تعریف میکنیم و روش های استقامتگری رو معرفی میکنیم و خودسازی که اینجا با هم پیش بریم ببینیم کدام. خب ابتدا من پارت جدید رو باز میکنم، یه توضیحات مختصری داده بدید من بدم اینجا. ببینید این اگر که رو شکل متوجه شده باشید، تو این شکل زوایای قطعات یه مقداری متفاوت از کارهای پیشینمون هست. اونجا ما دوران حول محورهای مشخص داشتیم، هر ضخامتی اگر بود در راستای صفحه فرونت، تاپ یا رایت بود. اینجا نه، یه مقداری متفاوت شده، این شیب دار هست. اگر بخوام شکل رو باز هم نامگذاری بکنم، یه چیزی شبیه سری جارو برقی اگه دیده باشید همچین چیزی. خب اینجا ما باید اول تو صفحه فرونت پلین ما بیایم اینجا یه ترسیمه ای رو داشته باشیم، ذخیره بکنیم، بریم دوباره تو صفحه تاپ یک بخش دیگه، یه خط دیگری رو اضافه بکنیم. بعد اینجا بیایم یک پلین یک رو تعریف بکنیم، بعد بریم پلین دو رو تعریف بکنیم و بعد این ترسیمه رو روی پلین دو اجرا بکنیم که خب اگر بخوام توضیحاتش رو بدم اینجا عملا اینکه 66 و 132 مشخصه، یه زاویه 3 درجه اینجا تعریف کرده با خط قائم و زاویه 15 درجه رو 55 درجه رو بین این دوتا در نظر گرفته و بعدم این نقطه رو هم بدونید که حالا بخواد زاویه خط رو تعیین بکنه، مقدار 10 و 25 رو از لحاظ ارتفاعی اینجا داریم. اختلاف این 66 و 132 هم فاصله طولی رو افقی رو به ما میده و عملا با داشتن این نقطه رو خواهیم داشت و بقیه‌اش هم که احتمالاً از میرور بتونیم استفاده بکنیم و عملاً یک بار این کار رو انجام بدیم. بعد برای خب یه دوباره توی ترسیم یه خط روی صفحه فرونت پلین خواهیم داشت و بعد ضخامت دهی میکنیم. ضخامت دهی اینجا دو روش براش تعریف میکنیم، دو روش بیان میکنیم و بعد اون در حالت لوله مانندش رو از بالا با زاویه، چون روی صفحه پلین یک اجرا میشه، میبینیم که پلین یک زاویه داره نسبت به این حجم اولیه‌مون. این رو امتداد میدیم تا این سطح رویی با دستور آفتو سرفیس و بعد اینجا دیگه یه دو تا فیلت این سمت دو سمت اون شکل لوله مانند داریم و یه فیلت هم که نقاط تیز کل قطعه رو گرد میکنیم و نهایتا از دستور شل برای پوسته کردن کل قطعه‌مون استفاده میکنیم. خب بریم برای اجرا. میدونم که یه 26 درجه نسبت به قائم اینجا دارم به طول 60 و بعد بین این دوتا هم 140 به طول 80. اجازه بدید من این رو وارد اسکچ صفحه پلین فرونت پلین بشم. خب من یه سنتر لاین ترسیم میکنم، اینا هم حالا فعلا میگیریم همون 60 و از این خارج میشه. حالا دستور لاین انگل رو انتخاب میکنم. زاویه رو اگه بخوام به دست بیارم از سطح افق یا همون محور x مثبت میشه 90 تا با 26 تا 116. مقدار 116 وارد میکنم و خطی به طول 60 ترسیم میکنم. از لاین دوباره خارج میشم و این بار اینجا میبینیم که بین این دوتا هم 140 هست. حالا برای به دست آوردن این باید چی کار بکنیم؟ خب این که عملا اگر امتداد این رو در نظر بگیرم، با توجه به این که این 140 این باید باشه 40 و وقتی این 40 هست اون هم 116 بود میشه 156. پس دوباره دستور لاین انگل 156 درجه
مقدار 80. خب از لحاظ ظاهری که به نظر اوکی میاد، این رو ما تایید میکنیم و اسکچ 1 رو نگه میداریم. بعد وارد اسکچ دوم میشم روی صفحه تاپ. خب این رو نورمال تو بکنم و اسکچ دوم. اینجا هم باز سنتر لاین، اینو هم حالا طبق آنچه که انجام دادم اینو هم 60 میگیرم، حالا از لحاظ مقیاسی یه تشابهی فعلا باشه. خب اینو هم من ذخیره میکنم و اجازه بدید ایزومتریکش کنم ببینیم چیکار کردیم. بله این شکل رو ببینید عیناً با این شکل یکی هست. حالا من میخوام 2 تا صفحه تعریف بکنم، 2 تا پلین جدید. برای تعریف پلین جدید ما روش‌های متعددی داریم. یک راهش اینه که من بیام با در واقع یک خط و نقطه پلینم رو تعریف بکنم. حالت دوم اینه که من بیام توی خب رفرنس جیومتری پلین، حالا من یکی میگم خدمت کاش که اینو اینجا توضیح میدادم بعد نبود. یعنی رفرنس جیومتری من میتونم صفحه جدید، محور جدید، کوردینیت سیستم یا دستگاه مختصات جدید یا نقطه جدید تعریف بکنم. خب من وارد پلین میشم. اینجا گفته که 2 تا رفرنس به من بده. برای رفرنس دادن برای پلین ما 2 راه داریم. یکیش اینه که من خط بدم مثل این و بعد بگم رفرنس دومم نقطه. خب این میشه یک صفحه‌ای که اولا این نقطه جزئی از صفحه میشه، این خط هم خط نرمال صفحه هست. این رو اگر توی هندسه یادتون بیاد این خط نرمال این صفحه و خب این پلین 1 اینجا تعریف میشه. برای پلین بعدی من میام از روش دیگری استفاده میکنم. این بار میام میگم که از 3 نقطه استفاده میکنم که خب نه اینجا پلین قبلی رو انتخاب کرده بوده به عنوان یکی از رفرنس ها که من همچین منظوری ندارم. میام از 3 نقطه استفاده میکنم، 1 نقطه، 2 نقطه و 3 نقطه. میگم صفحه ای رو میخوام که این 3 نقطه جزئی از صفحه باشن. این هم یک روش تعریف صفحه هستش. خب این رو هم به عنوان پلین 2 دارم. حالا باید برم روی پلین 2 و ترسیمه که گفتیم رو انجام بدیم. اجازه بدید من پلین 2 که انتخاب هست نورمال 2 بکنم و فکر میکنم این مقدار زوم بد نباشه اینجا و بعد بریم شکل رو ببینیم یه بار دیگه. خب این پلین ها رو تعریف کردیم، حالا میخوایم این شکل تعریف کنیم. گفتم میام یک بار رد میکنم بعد آینه میکنم، میرور میکنم. 132 تقسیم بر 2 میشه 66. پس من میام از این نقطه 66 تا رد میکنم، بعد 10 تا با زاویه 3 درجه نسبت به خط قائم. اینم باید حواسم باشه. خب دستور لاین از اینجا 66 درست از لاین خارج میشم، دوباره وارد میشم. این بار انگل میزنم 3 درجه نسبت به خط قائم میشه 93 درجه از محور ایکسا. پس اینو 93 در نظر میگیرم و یه خط 10 میلیمتری اینجا نه قاعده چیز شد. اجازه بدید یک بار دیگه انگل 93 درجه. چرا ورتیکال میکنه این رو؟ یک بار دیگه یک جایی داره تلاش میکنه من اینو عمودی رد بکنم، در صورتی که من همچین چیزی نمیخوام. اینو 93 درجه میکنم و اجازه بدید امتداد رو خیلی میبرم بالا، امیدوارم که همچین تلاشی نکنه. آره اینجوری بهتر. اینو 10 میگیرم و حالا میریم برای ترسیم بعدی. خب من میدونم که 25 میلیمتر اگر بیام بالا و اختلاف اینا این که 66 بودم 33 هست، 33 میلیمتر هم اگر به سمت چپ برگردم این نقطه رو خواهم داشت.
پس میرم این بار دستور لاین رو بدون تعیین زاویه به صورت کاملا عمودی 25 و 33. این نقطه ای هست که من دنبالش میگشتم. خب از دستور لاین خارج میشم، خطوط اضافی رو اینجا پاک میکنم که زیاد گیج کننده نباشه. خب و بعدش بین این دوتا 55 درجه 55 درجه یعنی اینکه بینش میشه 27 و نیم نسبت به خط قائم. اگر که من بیام حالا بذار اینو هم رسم کنم، این 5 از این نقطه یه خط افقی ترسیم میکنم. از کدوم نقطه بود؟ یه لحظه من شکل اینجا ببینم. اون خطی که روی چیز ساختم، بله اسکچ 1 یه نقطه من داشتم که این نقطه رو به من میده. خب من پنج تا از این نقطه برم بالا و یه خط افقی ترسیم میکنم. بعد گفتم که این میشه 27 و نیم درجه نسبت به خط قائم. اگر من بخوام چیزش رو به دست بیارم میشه 90 به علاوه 27 و نیم میشه 117 و نیم. یه اعداد ارقامی به ما میدن مثلا 117 و نیم 117 و نیم. درست از این نقطه شروع میشه، پایانش هم خدا میدونه. اینو من اینجا خارج میشم، بخشای اضافه رو تریم میکنم، از دستور تریم هم خارج میشم، این خط اضافه رو اینجا پاک میکنم و یه سنتر لاین هم اینجا تعریف میکنم. این چون تو ترسیم نبود ولی من برای اینکه میخوام انجام بدم، میرور انجام بدم، این ترسیم رو اینجا اضافه میکنم و بعد وارد میرور انتیتیز میشم. خب گفته چه آیتم هایی رو میخوای میرور کنی؟ بنده عرض میکنم که اینا رو. خب این پایینی و بالایی رو هم بگیرم و میرور حول چه چیزی؟ حول این خطچین یا سنتر لاینی که اینجا داریم. خب این میرور هم اینجا پیشنمایشش اوکیه، اینو رد میکنم. حالا اجازه بدید من یه کنترل اینجا داشته باشم. میام از اسمارت دایمنشن استفاده میکنم، میگم این خط نسبت به این خط چه زاویه‌ای داره؟ بله 55 درجه کاملا درسته. پس من این رو به عنوان مقدار صحیح میپذیرم. خب حالا این رو ما رد کردیم. اجازه بدید که از این اسکچ هم خارج بشم و بریم توی صفحه فرونت پلین. خب صفحه فرونت پلین به ما نمای جانبی رو میده. عملا برای این ترسیمی که داشتیم میشه جانبی. خب من هنوز فرونت پلین انتخاب نکردم، فقط ویو رو تغییر داده بودم. خب فرونت پلین وارد اسکچش شدم و یک خطی به طول 28 بله به طول 28 اینجا ترتیب میکنم. 28 درست شد. از اینم خارج میشم. حالا اجازه بدید من تو 3 بعد اینو ببینم تا بگم چیکار بکنیم. برای اینکه ضخامت بخوام بدم دو راه دارم. یا میرم تو فیچر از سویپ باز استفاده میکنم و میگم این اجازه بدید از اینجا استفاده کنم، میگم این اسکچ 3 رو در راستای اسکچ 4 ضخامت بده. درست شد که این ضخامت رو میده و اوکی هم هست. این یک راه. یا میتونم وارد همون اکسترود باس معروف بشم و بگم که اسکچ 3 رو به جای اینکه نرمال یا به صورت عمود بر سطحش بخوای حجم بدی، شما بیا در راستای یک خطی که من به شما میگم چیز بده که میشه همون اسکچ 4 یا بهتره انتخابش میکنم. خب حالا این میشه اسکچ 4. جهت و طولش رو باید بدم، یعنی به سمت داخل
و طول 28. اینجا با انتخاب این لاین 1 از اسکچ 4 من فقط راستا رو تعیین میکنم، مقدار و سمتش رو تعیین نمیکنم، به سمت داخل یا بیرونه یا اینکه 28 میلیمتر باشد رو این لاین توی دستور باز اکسترود به من نمیده، فقط میگه راستا این باشد. دیگه به جای اینکه راستای عمود بر سطح پلین 2 باشه، راستا رو تغییر میده به راستای این لاین، ولی مقدار ضخامت دهی دیگه بعد باید خودتون وارد کنید. خب اینم روش دوم. من روش دوم رو تایید میکنم و میرم جلو. حالا من میخوام برم توی پلین 1 با انتخاب پلین 1 و نورمال کردن حول پلین 1 دایره ترسیم بکنیم. بریم اسکچ اول، دایره ترسیم بکنیم به بذار ببینیم بخوام زوم کنم ببینم مرکز پلین کدوم بره. خب این مرکز. قطر دایره رو اینجا به ما داده بود 34. خب من این رو به شعاع 17 ترسیم میکنم و خب دایره 17 شعاع 17 رو هم رد کردیم و حالا با اکسترود باز میخوایم این دایره رو در جهت رو به پایین با آپ تو سرفیس برسونیم به این سطح پایینی قطعه و البته میخوایم یه درفت هم داشته باشیم به مقدار 2 درجه که همگرا بشه، یعنی قطر دایره هرچه که پایین میاد کمتر و کمتر بشه. این هم اون شکل میله مانند قدم. حالا میخوایم بریم و فیلت ها رو اجرا بکنیم. برای فیلت ها یه فیلت 12 میلیمتری در نظر گرفتیم برای دو سمت این شکل میله مانند. این رو من مقدارش رو 12 بدم و بعد این سمت هم این رو به صورت ندید میشه رعایتش کرد و بعد این رو من اینجا تاییدش رو انجام میدم. خب اینم از فیلت اینجا. فیلت 3 میلیمتر جداگونه برای مقدار 3 رو وارد کنیم اول و بعد نقاط خطوط مورد نظرمون رو که اینجا این هست، این هست، این یکی که ادامهش رو خودش انتخاب کرد، این یکی و این یکی، این یکی و خب اینم که امتدادش رو انتخاب کرد. بریم از نمای پشتی. خب یه مقداری اگر من روتیت کنم که روی هم نیفتاده باشه بهتره. بله اینجوری بهتر میبینم که چه خبره. دوباره روتیت رو برمیدارم. این یکی خط، این خط و این خط. خب اینم فیلت 3 و عملا قطعمون یه شکل نرم و اسموتری به خودش میاد. حالا این رو میخوایم نهایتا تو یک مرحله تبدیل بکنیم به پوسته یا شل. برای پوسته سازی از ابزار شل استفاده میکنیم. مقدار پوسته رو ضخامتش رو باید اینجا وارد بکنیم. 2 میلیمتر در نظر میگیرم و صفحاتی که میخوایم در واقع نهایتا بعد از اینکه پوسته انجام شد سوراخ در واقع قطعمون باشه. این یکی، از پایین هم یکی. خب حالا من اگر این رو تایید بکنم، بله این پوسته ای هست که برای ما ساخته. اجازه بدید من این رو با این ابزار سکشن ویو سکشنش رو بزنم که ببینید چه اتفاقی افتاده. بله خب اگر از این قسمت ویو پلین ها رو بردارم بهتر ببینم چه خبره. الان تو روتیت ویو قشنگ شکل داخلی پوسته رو میتونیم ببینیم که چه اتفاقی افتاده داخل قطعه به چه صورت هست و عملا درس امروزمون هم اینجا به پایان میرسه. اینو من ذخیره میکنم به نام جلسه 8 پارت 1 و شما رو به خدا میسپارم. خدایا رو نگهدار.